35 سال برای من گذشت و 10 سالش مدام عذاب بود. اینا اظهارات آقا مهدی هستش که تجربه نزدیک به مرگ منفی دارن. قبل از اینکه شروع کنیم ازتون میخوام که ویدیو رو لایک کنید و کامنت و سابسکرایب یعنی همون عضویت داخل کانال رو فراموش نکنید. آقا مهدی چه اتفاقی براتون افتاد؟ سلام به دوستان عزیز، سلام به شایان و دوستداران زندگی پس از زندگی و عالم ماوراءالطبیعه. من مهدی هستم، 35 سالمه. یه پرانتز وا کنم، تو نیمه شبانم به دنیا اومدم، به خاطر همین خانواده‌ام اسمم گذاشتم مهدی. یه ارادت خاصی بابا امام زمان دارم. حالا بحث رو شروع کنیم. من یه تجربیاتی از قدیم داشتم، الان اونا رو بذاریم کنار که مثلا شما بدونید که آقا من تو عالم ماوراءالدنیا یه آگاهی‌هایی داشتم. من یه اتفاقی برام افتاد که از اینجا شروع کنم. یه اه، دعوای خانوادگی پیش اومد. تو اون دعوای خانوادگی به من یه فشار خیلی سنگینی اومد، یه فشار روحی خیلی سنگینی اومد که من همون لحظه احساس کردم یه درد سنگینی روی قلب، پشت کمرم و روی قلبمه. یعنی انقدر سنگین شده بودم، جلو خودم هم نمیتونستم بگم. یعنی اگر کسی اونجا نبود شاید میزدم زیر گریه، ولی خب خیلی فشار سنگینی روی من بود. این فشار سنگین رو من خیلی اثر گذاشت. چجوری بود؟ هر موقع یه فشار عصبی بهم میومد، این قلبه با شروع میکرد تیر کشیدن. یه شبی من توی کارم بهم خیلی فشار عصبی اومده بود. یعنی انقدر توی اون روز به من از اطراف فشار اومده بود که اصلا توی اون روز من توی اون روز اه، دوست داشتم اصلا بمیرم راحت بشم. وقتی رسیدم خونه انقدر خسته بودم، انقدر ناراحت بودم که نه چیزی خوردم، نه غذایی خوردم، نه آبی خوردم. یه راست رفتم توی تختم، روی تختم رو دراز کشیدم. چشمو که بستم حس کردم که قلب شروع کرد تون تون زدن. بعد فکر کنین مثلا این ضربان قلب چندین برابر شد. یهو افت کرد. یهو حس کردم که این قلبه دیگه نمیزنه. یهو حس کردم بدنم سر شده. حالا این حالتی هم که برای من پیش اومد، توی خواب بودم یا توی خواب این اتفاق دیدین؟ مثلا توی خواب حس می‌کنین بختک روتون افتاده، یه حس عجیبیه. منم توی خواب یه همچین حسی، ولی یه جور دیگه، یه حالت متفاوت دیگه. این اتفاق واسم افتاد. حس کردم که این سینه من دیگه تکون نمیخوره، دیگه بالا پایین نمیشه نفس بکشه. تا این اتفاق افتاد به اندازه اه، چجوری بگم، یک پلک زدن زمان، یک ثانیه زمان طول کشید. یعنی پلکمو که به هم زدم، باز کردم، دیدم که بالای جسمم توی 2 متری اتاق خوابم هستم. بعد که دیدم تو اون حالت هستم. حالا من توی تجربه‌های قبلم من بروفکنی هم داشتم، یعنی تجربه خروج از جسم هم داشتم. اول فکر کردم که خروج از جسم کردم، یعنی بروفکنی کردم. بعد دیدم نه، خیلی فرق داره. مثلا رنگ‌ها فرق داره، اه، یه حس عجیب‌تری داره، احساس آرامش دارم. اون بار سنگین روحی که توی این مدت روم بود، انگار یه باره از جسمم رفته. یه باره یه جوری انگار تازه متولد شدم. یعنی هیچ مشکلی ندارم، نه قصی دارم، نه بدهی دارم، نه دعوایی دارم، نه مشکلی انگار با کسی دارم. اصلا یه حالت انگار یه آدم آزاد و رها. یعنی یه چیزی که چجوری بهت بگم، هیچ مشکلی نداره. یه احساس خیلی قشنگی بود. یعنی شاید خیلیا زندگیشون رو بدن برای اینکه 1 ثانیه این احساس رو داشته باشن. یه همچین حالتی بهم دست داد. احساس رهایی کردم، احساس آرامش کردم.
با خودم فکر کردم گفتم چرا مثلا با تجربه‌های قبلیم یه خورده متغیره. تو این حین که داشتم صحبت میکردم با خودم، یعنی با خودم داشتم کلنجار میرفتم، یه لحظه اسم خودم رو شنیدم، انگار یکی داشت میگفت مهدی. گفتم چرا انقدر این صدا آشناه برام، چرا تون این صدا، چرا این صدا یه جور خاصی، یه گرمای خاصی داره. تمرکز کردم ببینم این صدا از کجا میاد، این صدا اصلا مال کیه. توی ذهنم که تمرکز کردم دیدم نه، این صدای مادرمه. یه جورایی بهش که فکر کردم یهو دیدم که توی خونه مادرمه. تعجب کردم گفتم چجوری من الان توی اتاق خوابم بودم، چجوری من توی یه آین الان توی مثلا خونه مادرم میرم. اون موقع که این اتفاق افتاده بود برای من قبل از توی تایم اذان صبح بود. یعنی حالا من توی خونمون مثلا یا اطراف خونمون مسجد نبود، یا مثلا ساعتی برای اذان صبح تنظیم نکرده بودم. نگو مادرم صبح زود که بلند شده بود نماز صبحشو بخونه، نمیدونم بعد از نمازش به دلش افتاده بود که برای من دعا بکنه. همینطور که دعا میکرد اسم منم میآورد، من صداشو میشنیدم. بعد که بهش فکر کردم توی آنی از ثانیه یهو دیدم که توی خونه پدر مادرم هستم، تو اون اتاقی که مادرم سجادهشو پهن کرده داره نماز میخونه، بالای سر مادرم هستم، وایسادم دارم نگاهش میکنم. یه وقتی نمازو داشت میخوند و مناجات داشت میکرد، یه حاله نور سبز کمرنگی دورشو گرفته بود. من همینطوری که این داشت با خدا مناجات میکرد نگاهش میکردم. همینطوری که داشتم نگاهش میکردم و اینجوری لذت میبردم و آرامشه روحم آروم کرده بود و از اون آرامشه داشتم لذت میبردم، حس کردم که گوشه اتاق خونمون یه نقطه‌ای شروع کرد، مثلا یه نقطه نورانی اومد کنج اتاق، شروع کرد این نقطه بزرگ شدن، یعنی نور دورش میچرخه، شروع کرد بزرگ و بزرگتر شدن. یعنی فکر کنین مثلا یه نقطه توی دیوار بذاریم، یه نقطه‌ای که مثلا روی یه تخته وایت بورد بذاریم، با ماژیک مشکی بذاریم اونجا. دیدم که یه نقطه شروع کرد اون نقطه نورانی شدن، انگار که مثلا یه چجوری بگم یه کبریت رو روشن کرده باشی. یهو این نقطه شروع کرد بزرگ شدن، حالت دایره‌ای. همینطوری که داشت بزرگ میشد و نورانی میشد، در حال اون یه نور مثلا نارنجی رنگی هم دور این دایره بود. همینطوری که این دایره داشت بزرگ میشد اون نور نارنجی هم دورش داشت میچرخید. ولی داخل دایره رو اگه نگاه میکردی تاریک بود، یعنی سیاه بود. فقط دور دایره بود که نور داشت و یه نور نارنجی، یه نور نارنجی داشتش دورش میچرخید. این نور نارنجی داشت بزرگ و بزرگتر میشد. دور این نور نارنجی هم یه نور سفیدی بود، یعنی این نور نارنجی که داشت میچرخید، این نور سفید هم انگار که مثلا دو تا خط دایره بکشیم، یکیش نارنجی باشه یکیش مثلا سفید باشه، سفید متمایل به مثلا زرد باشه، زرد که خیلی کم رنگ، یه نور مثلا چجوری نور صبحگاهی. ولی داخل دایره تاریک بود. تا این دایره روشن شد من با خودم فکر کردم هم چرا این دایره داره باز میشه، چون یه آگاهی و یه دانشی از قبل داشتم. سریع اون لحظه متوجه شدم، فهمیدم که این دایره داره باز میشه یعنی که من مردم، نه از جسمم جدا شدم. این دیگه بروفکنی نیست، این دیگه پرواز روح از جسم نیست. این دایره که داشت بزرگ میشد من سعی کردم ازش فرار کنم. شروع کردم چیکار کردم، فکر کردم به خونه خودم. تا به خونه خودم فکر کردم وارد خونه خودم شدم، دیدم اونجا هم این دایره هست. به هر جایی که فکر میکردم یا هر کاری میکردم که از اونجا دور بشم که این دایره رو نبینم نمیشد. یعنی هر جایی که ببین چجوری بگم، توی اتاق باشی خب سرتو میچرخونی به سمت راست،
اون دایره سمت چپه، یهو می‌بینی دوباره سمت راستت هم اون دایره باز شد. سرتو میچرخونی به رو دوباره می‌بینی اون دایره اومد. یعنی با هر نگاه که میچرخیدی اون دایره دوباره جلو روی تو ظاهر میشد. بعد این دایره که داشت بزرگ و بزرگتر میشد، یه صدای چجوری بگم، آهنگینی توش بود. یه صدایی که مثلا انگار یه نفر داره مثلا با ساکسیفون یا با چجوری بگم شیپور یه سازی رو داره میزنه. حالا یه ساز خیلی قشنگ، یه سازی که اه، چجوری بگم قابل درک نیست. یه بار من یه آهنگی رو توی اینترنت شنیدم، توی همین این فضای مجازی شنیدم که بهش میگفتن چجوری به ورود به والهالا. حالا من نمیدونم شنیدید یا نه، یه موسیقی خیلی جالبیه، اسمش رو گذاشتن ورود به والهالا. یه چیزی توی اون مایه ها بود. بعد همراهش یه صدای زنگم میداد. من هر کاری کردم که بتونم از این دایره جدا بشم، یعنی به این سمت این دایره نرم و بخوام ازش فرار کنم، دیدم نمیشه. این دایره که بزرگ شد، یعنی به اندازه مثلا نیم متر شد، یهو یه حالت مکش مانند پیدا کرد، مثل جارو برقی که روشن میکنید مثلا میگه گرد و خاک رو میکشه داخل، یه همچی چیزی دیدم داره به زور منو میکشه سمت خودش. گفتم که قطر دایره خیلی کوتاهه، من اگه بکشه داخل کمرم میشکنه. دیدم نه، انقدر این مکش قدرتمنده، هر کاری میکنم نمیشه ازش فرار کنم. این مکش منو کشید سمت خودش. چجوری؟ یعنی فکر کن یه دایره نیم متری باشه، شما از پشت این بکشد سمت خودش، دایره پشت کمرتون باشه، یعنی از پشت کمرتون باشه، سر گردن بالاتر باشه، بعد کمر به پایینت هم پایین باشه، وسط بدنتون باشه. یعنی یه جوری مثلا تو یهو کشیده میشی به سمت این دایره، نیمه بالای جسمت بالای اون سوراخ، نیمه پایین جسمت که من پایینم پایین دایره است. این انقدر منو کشید، منم سعی کردم ازش فرار کنم، انقدر کشید که کمرم شکست، من وسط تا شدم، منو با خودش کشید داخل. وقتی منو کشید داخل، یه حس خیلی بدی سمتم اومد، انگار که یه حس چجوری بگم، یه غم، یه درد، انگار که همه اون گناهایی که کردم یه بار اومد سمتم. یه جورایی یه غم خیلی سنگینی اومد سمتم. انقدر این غم سنگین بود، انقدر این حالی که داشتم بد بود که دعا میکردم که تیکه تیکه بشم، ولی این حس رو نداشته باشم. وقتی منو داخل مکش کرد، دیدم همه جا تاریکه، دارم میرم رو به بالا. گفتم خدایا چرا دارم میرم رو به بالا، چرا یه چیزی داره منو میکشه پایین. همونطور که داشتم میرفتم رو به بالا، جز تاریکی چی نمیدیدم. چی نمیدونم. اومدم پایینم رو نگاه کنم، سرم رو آوردم پایین. حالا این که میگم سرم رو آوردم پایین، اون موقع که این اتفاق افتاد من جسم خودم یعنی نمیدیدم، یعنی بگیم مثلا دستم رو ببینم، پامو ببینم، کمرم رو ببینم، نبود. و یه جورایی چجوری بگم، این بازی کامپیوتر دیدی بازی میکنی، مثلا یه اسلحه دستت میگیری، فقط اسلحه رو میبینی، جسم خودتو نمیبینی. یه همچین چیزی بود. یعنی من جسم خودم رو نمیدم، ولی اون موقع که این مکش اتفاق افتاد، یعنی حس کردم که مثلا نصف شدم، دلا شدم، کمرم شکست کشیده شدم داخل. یه درد خیلی بدی داشت. بعد خب تو گذاشتن به ما میگفتن آقا، مثلا فکر نمی‌کردم اگه اینطوری بشه، یعنی پدرها مادرامون، خانواده هامون، یا مثلا این کسایی که بهمون مسئول مثلا آخوندهامون به ما میگفتن که آقا یه انسان فوت میکنه، مثلا میبرن خاکش میکنن، پشت جنازهش میاد آقا خاکش میکنن و نمیدونم میان ازش سوال میکنن و شب قبل میشه، قبل بسته میشه و فلان. یه همچی چیزی فکر میکردم، میگفتم آره الان منو میبرن خاک میکنن، فشار قلب میاد بهم و اینا. مثلا نمیدونستم وقتی من فوت که میکنی، وقتی میمیری در جا جسمت انتقال پیدا میکنه به دنیای برزخ، من همچی چیزی نمیدونستم. من فکر میکردم نه، باید
آروم آروم بریم جلو، با اون قبره برسیم و اون تجربه ها رو داشته باشیم. خب بگذاریم وارد آشناش. منو وارد این تونل که شدم، داشتم رو به بالا میرفتم، فقط تاریکی میدیدم، یعنی نور نمیدیدم. یه سیاهی، انقدر این سیاهی مثلا متفاوت بود، نمیدونم اصلا چجوری بگم، با یه مداد سیاه روی صفحه سفید شما خط که بکشی، فکر کن از اون سیاه‌تر بود. همینطور که داشتم رو به بالا میرفتم، گفتم بذار سرمو پایین بگیرم ببینم، یه درصد دوباره تو دلم افتاد، گفتم نکنه دوباره دارم خروج از جسم رو تجربه میکنم. سرمو که آوردم پایین، دیدم که اون یه طناب، یه زنجیر، یه نخی سفید رنگی اه، به من وصله. من که دارم میام بالا، این طنابم با من داره میاد بالا. این طناب، این زنجیر، این نخ به جسم من وصل. یه نفس عمیق کشیدم، گفتم خب هنوز مرگ مطلق نیست، یعنی هنوز نمردم. به خودم امیدوار شدم. یه آرامش کوچیکی اون وسط اومد سمتم. این بالا رفتنه که همینطور که داشتم بالا میرفتم، توی بالا رفتن همش گناهایی که از سن بلوغم تا به الان داشتم میومد جلوی چشم. آقا مثلا من رفتم توی سوپری، خرید کردم، صاحب اون سوپری مثلا سرشو برگردونده، آقا مثلا یه پفک برداشتم یا یه اه، کیک برداشتم کردم تو جیبم. خب دونه به دونه این گناه ها میومد جلوی چشم، یعنی میگفتم سری گناهایی هم بودش که اصلا از خاطر برده بودم. یه چیزایی که اصلا باور کردنی نیست. مثلا مثال میگم، رفته بودم یه جایی یه فرم اشتغال پر کنم. من فرمو که پر کردم، خودکاره رو گذاشتم جیبم، گفتم بابا اینا شرکتشون وضعشون خوبه دیگه، خودکارا بردارم مگه چی میشه. حتی اون یه دونه خودکاری که من برداشتم کردم تو جیبم، با خودم خندیدم، گفتم آره بابا یه خودکار رو از اینا مثلا کم بشه، یه مو از خرس کندن چیزی نمیشه. همه اونا دونه به دونه اومد جلوی چشم. همینطوری که میرفتم بالا، تک تک گناه هایی که کرده بودم میومد جلوی چشم، تا رفتم بالا، تا رسیدم به یه اه، راهروی خیلی باریک. توی این راهرو چجوری بود؟ یه سری در بود. خب م، در رو مثل اتاق هتل، مثلا توی راهروی هتل اگه شما رفته باشین، اه، چجوریه مثلا این اتاق مثلا 404 روبروش 403 روبروش 400 مثلا 5 6 به ترتیب. یه همچین جایی من وارد شدم. وقتی وارد همچین جایی که شدم، چشمو بستم دوباره باز کردم، دیدم از انقدر این راه رو طولانیه که مثلا هر چی بری جلو تموم نمیشه. منم خب ببین یه جورایی یه حالت، چجوری بهت بگم، هم اون گناهایی که کرده بودم جلوی چشام اومده بود، روم تاثیر گذاشته بود. یه حال عجیبی داشتم، همش داشتم به اون گناهایی که فکر میکردم انجام داده بودم تو اون حال بودم، داشتم به اون گناه ها فکر میکردم، متوجه نشدم وارد اون راه رو شدم. وقتی وارد اون راه رو شدم، راه رو دیدم، یه ترس عجیبی بهم دست داد. شروع کردم تو اون راهرو راه رفتن. همینطور که راه میرفتم جلو، در سمت چپ و راستم که کنارشون رد میشدم، از هر کدوم که رد میشدم انگار که این موهای بدن، این روح سیخ میشد. انگار که یه موج وحشتناک انرژی از بالا این در رد میشی میخورد به من. یه ترس عجیبی داشت. همینطور که داشتم میرفتم جلو، حس کردم که یه چیزی پشت سرمه، یه جسمی پشت سرمه، انگار یه شخصی پشت سرم داره میاد. سعی کردم برگشتم، دیدم نه چیزی نیست.
تا برمیگشتم انگار مثلا اون شخصیت دوباره برمیگشت پشت من. یعنی هر کاری میکردم اینو نمیتونستم ببینم. با من بود، پشت من بود، ولی هر چی زور میزدم نمیتونستم ببینمش. خیلی زور زدم که این مثلا ببینم چیه. هی دستمو می آوردم عقبم، سعی میکردم ببینم عقبم چیه. یه بار میچرخیدم، یه بار مثلا خودمو از پشت پرت میکردم به این دره که ببینم چیه. شاید مثلا چه اسمی که پشت سرمه، من خودمو پرت کنم به سمت دیوار و در، از پشتم بیاد کنار من ببینم چیه. ولی نمیتونستم. یه اه، حاله خیلی سنگینی بود. یه چیز سیاه بود، یه شخصی بود که سیاه بود ولی هر کاری میکردم نمیشد ببینیش. یه شخصی بود که هر کاری میکردم ازش فرار کنم نمیشد. یه شخصی بود که اصلا منتظر بود انگار درد کشیدن منو ببینه. انگار مثلا به این مأموریت داده بودم پشت من را بیاد، تک تک دردایی که من میکشم اون موقع من، یعنی تو خودم حس کردم یه همچین چیزی. مثلا بفهمه که ببینه بیاد ببینه اونا رو ببینه. بعد من تو اون جا که بودم اصلا با مغزم، یعنی با فکر نمی‌کردم چی صحبت کنم، فقط داشتم از دهنم استفاده می‌کردم. داد می‌زدم آی یکی کمکم کنه، آی خدایا کمکم کن. هر کاری می‌کردم هیچ صدایی نمی‌شنیدم. یه بار دهنمو بستم، رو فکر رفتم، گفتم خب حکمت چیه؟ یهو یه صدایی شنیدم گفت حکمت اینه که در سمت چپتو باز کنی بری داخل. گفتم چرا در سمت چپ؟ خب میتونم در راست رو بکنم. گفت در سمت چپ تو سنگین تر از سمت راست توه، باید اول سمت چپ رو بری. گفتم یعنی چی؟ خودم گفتم خب چرا باید سمت چپ رو برم؟ گفتم ولش کن سمت راست رو میکنم، مال هرچی گفته. هر, هر کاری میکردم در سمت راست ما نمیشد. در سمت چپ تا نزدیکش شدم باز شد. گفتم خب بس اینطوریه، من تجربه رو به دست بیارم، باید برم اون تو ببینم چی میشه. حتما یه جورایی برای من نوشته شده که این تجربه رو داشته باشه، یا یه جورایی اون بالایی میخوان من برم این تو ببینم چیه. با خودم گفتم میرم جلو بذار ببینم چی میشه. ناامید نشدم. در سمت چپ که باز کردم رفتم داخل، در بسته شد. انگار که ببین وارد یه بیابونی شدم. تا از در سمت چپ رد شدم وارد بیابونه شدم، در بسته شد. در که بسته شد کامل اون در غیب شد، یعنی دیگه دری نبود، فقط صحرا بود، بیابون بود و شنزار بود. هرچی گشتم نگاه کردم گفتم چرا در غیب شد؟ در الان من از در وارد مثلا خارج شدم اومدم تو اینجا، این در بسته شد چرا در غیب شد؟ هرچی نگاه کردم متوجه نشدم. فقط و فقط شنزار میدیدم و آفتاب میدیدم. بعد جالبه من فکر میکردم مثلا آدم فوت میکنه دیگه، نه گشنش میشه روحش، نه تشنش میشه، نه احساس ضعف میکنه، نه احساس خستگی میکنه، نه احساس مثلا کمخوابی میکنه. وارد اون شنزاره شدم آفتاب انقدر داغ بود، انقدر گرم بود، یه تشنگی عجیبی منو گرفت. یعنی اصلا نمیدونم تا حالا یه جوری این دهنم، این گلوم خوش شده بود که به زور میتونستم مثلا صحبت بکنم، یا اصلا آب دهنی نداشتم بخوام اصلا آب دهن نبود، یا اصلا چجوری بگم، چیزی توی این گلو نبود که من بخوام حسش کنم، ولی فقط تشنگی حس میکردم. یه تشنگی خیلی ناجوری، یعنی انقدر این تشنگی زیاد بود حاضر بودم برای یه قطره آب همه کاری بکنم. شروع کردم تو این شنزار جلو رفتن، هرچی میرفتم جلوتر فقط شنزار میدیدم. خسته شدم. گفتم
با خودم گفتم خدایا یعنی چی؟ چرا باید من همش انذار ببینم؟ من میدونم من گناه کردم، من میدونم گناهکارم، میدونم حق و ناز کردن منه. خب یه راست منو میبردی مینداختی جهنم، چرا منو آوردی اینجا؟ شاکی بودم از خدا. نمیخوای ببریم جهنم منو ببر، ولی چرا داری با من بازی میکنی؟ من تو این بیابون چی میخوام؟ بعد از یه طرفم تو دلم ناامید نبودم. میدونی چرا؟ اون هنوز اون تنابه رو میدیدم، یعنی هنوز اون تنابه رو میدیدم به جسم وصله. میگفتم خب یه دلیلی داره که هنوز اون ارتباط قطع نشده. خب یعنی شاید اومدن من به اینجا یه مصلحتی داره، یه مثلا یه امتحانی شاید باشه من اومدم اینجا. وگرنه ارتباط من با جسمم چرا هنوز فعاله؟ چرا هنوز اون طلا به من وصله؟ اگه مرگ 100% بود این طلا در کار نبود. چرا؟ چون من زیاد خب خروج از جسم کرده بودم. تو خروج از جسم همیشه این طلا رو میدیدم. این تنها چیزی بود که نمیذاش من جسممو گم کنم تو عالم ماورا گم بشم. میگفتم خب پس یه امتحانیه تو کاره. همونطوری که با خودم داشتم کلنجار میرفتم، با خودم داشتم جر و بحث میکردم، یه دسته حالت آدمایی بودن، چجور بگم، حالت 1 متری، شاید از 1 متر کمتر. اینو دیدم یه حالت لشکر مانندی از این آدما دارن میان سمت من. خب من توی دنیای واقعی خود چشم دوربینم ضعیف، یعنی دور بد میبینم، باید این لک بزنم. جالبه وقتی مثلا وارد دنیای امواج شدم، بیناییم انقدر قوی شده بود، بویاییم انقدر قوی شده، شنواییم انقدر قوی شده بود. اگر یه نفری توی دنیا مثلا توی شهر دیگه راجع به من صحبت میکرد یا راجع به من فکر میکرد، متوجه میشدم. توی اون بیابون که بودن، خب اون دیگه اینطوری بود که مثلا بیناییم دوباره برگشته بود. یعنی مثلا زوم میکرد، یعنی به دور که نگاه میکردم میتونستم تا یه جورایی شاید تا چندین هزار کیلومتر جلوترم ببینم. خب یه جورایی اراده که میکردم، این چشم مثل یه گوشی که زوم میکنی، با دست این دوربین رو زوم میکنی میره جلو، مثلا مسیرهای طولانی رو میبینی باهاش، یه همچی چیزی. یعنی زور که میزدم میتونستم من چندین هزار کیلومتر جلوترم من ببینم. نگاه کردم به این لشگری که داشت میومد سمت من. یه تعداد آدمایی بودن، نیم متری بودن، صورت کفدار داشتن، دست آدم داشتن، ناخون داشتن، ناخوناشون خیلی دراز بود. بعد یه سریاشون بالای سرشون استخون بود، یه استخون مثل چیزی بگم استخون رون پای انسان، یه همچین چیز، یه استخون، یه تیکه استخون یه سریاشون بالای سرشون بود. یه سریاشون هم یه چیزی مثل حالت چاقو دستشون، یه چاقو خیلی مثلا مثل چاقو آشپزخونه بلندتر از اون دستشون بود. اینا داشتن میومدن سمت من، تعدادشون هم زیاد بود. گفتم اینا رو که دیدم ترسیدم، گفتم بذار بیان جلوش. حالا باز توی این غربت بیابون شاید تونستم باشون صحبت کردم، ازشون خواستم به من آب بدن، این تشنگی که دارم رو شاید برطرف کنن. اینا که رسیدن نزدیک من شدن، یه حال بدی بهم دست داد. که نزدیکتر می شدن صدای خورخور می شنیدم، خرخر می شنیدم، یه چیزی مثل خورناس کشیدن می شنیدم. انگار که مثلا یه گرگی داره خورناس میکشه مثلا بالا سر شکارش، یه همچین خورناسی. بعد اینا از روبرو داشتن میومدن سمت من خورناس از پشت گردنم حس میکردم. بعد پشتم سرمو برمیگردوندم هیچ نمیدونم، ولی اونا رو میدیدم سمت من میومدن و خورناسه رو میشنیدم. خورناسه پشت سرم دم گوش من بود. اینا که نزدیک من رسیدن داد زدم من تشنمه، اینجا کجاست، شما کین؟
تا اینو گفتم اینا حمله ور شدن سمت من، شروع کردن دویدن سمت من. خب من یه جورایی خودم گفتم بهتون یه سری تجربیاتی داشتم توی دنیای ما و ببین روح ما خیلی قویه. یه هدیه‌ای که خداوند از خودش به ما دمیده. ببین ما هممون ذره‌ای از روح خدا رو تو جسممون داریم. این خدا انگار که خودش رو تیکه تیکه کرده توی جسم هر کدومون یه بخش کوچیکشو گذاشته. چرا میگن که میخوای دعا کنی دستتو نگیر آسمون، خدا از رگ گردن بهت نزدیکتره، خدا تو قلبته، خاطر اون ذره‌ای که خودش گذاشته. ما هممون خدا رو تو جسممون داریم. این دست بردن بالاه الکیه. کافیه چشماتو ببندی دعا کنی، خداوندی که خداوند تو وجودته اون دعاتو میشنوه. دیگه نیاز نیست سرتو بگیری بالا. اینا شروع کردن دویدن و حمله کردن سمت من. اینا که حمله کردن سمت منم خب یه تجربه نسبت به قبل داشتم. گفتم باهاشون میجنگم. باهاشون هم جنگیدم ولی تعدادشون خیلی زیاد بود. شاید مثلا 8-9 تاشونو زدم. بعد اینا حمله ور که به من شدن منو انداختن روی زمین، تنابو بردن، دستامو بستن. اول شروع کردن آروم آروم از پایین پام تیکه های گوشت پامو بریدن، جلوی چشم شروع کردن خوردن جسم من. نیم از نوک انگشت پام شروع کردن تیکه تیکه کردن، شروع کردن خوردن من. منم خیلی زور میزدم، خودم آزاد میکردم، دوباره تو بند اینا میافتادم. شروع کردن از نوک انگشت پام قطعه قطعه کردن، شروع کردن آروم آروم خوردن من. همینطوری که اینا داشتن منم میخوردن منم میدیدم، یعنی با ولع خوردنشون، با اینکه داشتن میخوردن از توی دهنشون هر لقمه‌ای که از من جسم من میبریدن میخوردن، هر لقمه‌ای که گاز میزدن از دور دهنشون از دور دندوناشون به جای اینکه خون من باشه کثافت میومد بیرون. خیلی ببین اونایی که ببین فکر کن نمیدونم کسی تا حالا تجربهش رو داشته یه سگ وحشی بهش حمله کنه، پاشو گاز بگیره، دندوناشو وارد گوشت پات بکنه، اون حسه چجوری؟ حالا فکر کن اون که دندوناشو وارد گوشتت میکنه اون گوشت رو با دهنش میکنه. اون فکر کن یه گوشتی از جسمت خب محکم کنده میشد، گاز میزد با دندوناش این گوشت از پات میکند و میخورد. بعد من فکر میکردم چون روحم دیگه جسمی ندارم خب اینا بخورن، ولی جسم داشتم نمیدونم چرا. اونجا وقتی اینا منو گرفتن دستمو بستن جسم داشتم. این پا انگار این پا این دست این بدن گوش داشت، درد و حس میکردم در صورتی که وقتی مردم یعنی از جسمم جدا شدم هیچ دردی نداشتم و راحت بودم، خوشحال بودم، همه چی اوکی بود. ببخشید همه چی خوب بود. ولی نمیدونم چرا وقتی اینا رسیدم من باشون مقابلم کردم، شاید بدون بگم 7-8 تاشونم حتی من کشتم، ولی اینقدر زیاد من دیگه نمیشد کاری کرد. منو بستن دست من بستن و شروع کردن منو خوردن. ولی جالبش این بود من میدیدم اینا که به من حمله کردن این روح جسم پیدا کرده، انگار اون جسمی که توی خونه بوده اومده با من توی این دنیا. دیگه دیگه شروع کردن گاز زدن و خوردن و بریدن تا به یعنی به کمرم رسیدن، هم از بالا هم از پایین.
به وسط که میرسیدن دیگه نمیخوردن. وسط میانه جسممو نگه می‌داشتن. به به اون وسط میانه جسم من تجاوز میکردن، انقدر تجاوز میکردن تا اون میانه تن من م، فاسد بشه، کلم زده بشه، از بین بره. وقتی که این اتفاق براش میافتاد یه چجوری بگم میگندید، از بین میرفت، یعنی کلا جسم از بین میرفت. یه صدا میشنیدم، یه صدای دوباره همون مثل صدای حواسای سکونه، صدای شیپور مانند. تا این صداه میومد یهو میدیدم جسمم دوباره برگشت سر جای خودش، دوباره برگشت سر جای خودش. میدیدم دوباره همون آدم شدم، جسمم همونطوریه، دوباره اونا دارن میاد سمت منم کم نمی آوردم. هر بار که اینا حمله میکردن من باهاشون میجنگیدم، اونا منو میگرفتن، تیکه تیکه میکردن، میخوردن، کارشونو میکردن. دوباره همش با خودم میگفتم چرا باید اینطوری بشه؟ مگه من چیکار کردم؟ دلیلش چیه؟ من که نمردم، من دارم میبینم هنوز به جسمم وصلم. مگه قرار نیست این عذابی که این عذاب اینطوری باشه که بعد مرگ بیاد سراغت، نه اینکه مثلا توی چجوری بگم بروفکنی باشه. من فکر می‌کردم بروفکنیه. خب من نمیدونستم توی خواب سکته کرده بودم. من توی خوابم سکته کرده بودم. اونقدر فشار عصبی روم زیاد بوده، انقدر خب تو اون دم خانوادگی خب انقدر به من فشار اومده بود تو اونجا، من یه بار سکته زده بودم، خودم متوجه نشده بودم. قلب و جسمم ضعیف شده بود، یه جوری شده بود که تا یه فشاری روم می اومد حالم بد میشد. نه مثلا تو اون روزم خیلی به من فشار اومده بود، کارم هم یه کار شغل آزاده، یه جوری با مردم سر کله دارم میزنم، انواع اقسام آدم ها رو میبینم، انواع اقسام شخصیت ها رو میبینم. انقدر به مثلا رو اون روز فشار اومده بود که اومدم خونه گرفتم خوابیدم، واسه متوجه نشدم که من سکته کردم. توی خواب سکته کرده بودم، ولی باز ته ذهنم اون تنابه رو میدیدم، میگفتم نه، هنوز یه امیدی هست، من نمردم. این هی ادامه پیدا کرد. میگم به مهدی جان یه خورده جانم. میخوای یه خورده چیز کن، یه نفسی بگی و یه توضیح بدم در رابطه به این باشه بحثی که دست در کردیم. نکنه. قربونت. یه خورده حالم اه، بد شد ببخشید. آره متوجهم. ببینید در رابطه با این مبحث که موجوداتی میان که موجودات خوبی نیست اه، و میان در تاریکی شروع میکنن، حالا اون فعلی که ما استفاده میکنیم فعل تجاوزه، فکر نکنید که فقط مربوط میشه به آقا مهدی عزیز، آقا مهدی گل. من قبلا ویدیوش رو ضبط کردم، تجربه گری هستش به اسم آقای هوارد استورم. ایشون خدا ناباور بودن و آتئیست بودن به اصطلاح، و به یک باره مثل آقا مهدی سکته میکنن و میرن اون سمت. یکی از تایید شده ترین تجارب نزدیک به مرگ که خیلی معروفه، حتی تو برنامه زندگی پس از زندگی هم یه آیتم اوایلشون فصل 1 یا فصل 2 بود، از ایشون فصل 1 بودش، از ایشون نشون دادن که ایشون وقتی میرن اون سمت این موجودات دقیقاً مثل چیزی که آقا مهدی بر ما تعریف کردن بهشون تجاوز میکنه. حالا ما گذاشته بودیم قبلا یه سری آمده بودن به شوخی گرفته بودن، خب شوخی گرفتنش کار درستی نیست، چون این لحظات وقتی تجربه‌گر داره تعریف میکنه انقدر سنگینه، انقدر فضا عجیب میشه. نمیدونم چی بگم. آقا مهدی اگه آماده بریم سراغ ادامش، من تجربه هوارد استورم رو این بالا میذارم، این از این بالا یا داخل دیسکریپشن قابل دسترسی، و حتما برید اون تجربه رو هم ببینید. اوایلی که کانال رو زده بودیم
این تجربه رو ما ضبط کرده بودیم. خب آقا مهدی اگه آماده‌ای بریم. یه مدتی شاید 1 سال اینطوری زمان برد این اتفاق هر روز برای من رخ میداد. یعنی توی اینا میومدن تیکه تیکه میکردن، حالا زمان اونجا یه جور دیگه میگذشت. مثلا شما روی زمین شاید 1 ثانیه میگذره، 1 ثانیه این دنیا با 1 ثانیه اون دنیا زمین تا آسمون تفاوت داره. 1 ثانیه اون دنیا شاید مثلا 10 سال این دنیا باشه. اینطوری میخوام مثال بزنم. تفاوت زمان با هم فرق داره. من 1 سال که اینطوری گذشت و من با خودم کلنجار میرفتم و این اتفاقا میافتاد، هر بارم من کم نمی آوردم. هر بارم که این اتفاق رخ میداد اینا می آمدن سمت من باشون می جنگیدم. بعد 1 سال وقتی مثلا جسم از بین میرفت که آماده میشد دوباره اون صدای شیپوره رو میشنیدم که این جسم دوباره شکل بگیره، یه هاله سیاهی کم کم نزدیک من شد. اومد گفت میخوای راحت شی؟ میخوای اوکی شی؟ میخوای مثلا دست اینا راحت شی؟ گفتم آره چیکار کنم؟ گفت باید یه کاری بکنی. گفتم چیکار کنم؟ هر بار که ازش میپرسیدم جواب نمیداد. دوباره این اتفاق میافتاد تا یه جورایی انگار مثلا آدمو ببخشید توی کپ میذاش، مثلا آدمو مجبور میکرد. هی این خواست میگفت ولی حرفش کامل نمیکرد. یه هدفی داشتش از این کارش، نمیدونم چرا. که بعد یه مدتی اومد گفتش که بگو که بیا به من التماس کن، جلوی من سجده کن، من از این وضع نجاتت میدم. گفتم چرا باید جلو سجده کنم؟ تو خدایی؟ جواب نمیداد. دوباره روز بعد همین اتفاقا میافتاد، تیکه تیکه میشدم، عذاب میکشیدم. این میومد میگفت به من باید سجده کنی. هر بار که این میومد این حاله سیاه تاریک دور این بود. بعد یه انرژی منفی داشت. یه نمیدونم چجوری بهت بگم. فکر کن این حاله انرژی منفی که این حاله سیاه که میومد سمت من، اون کفتارهایی که میریختن سر من، اصلا انگار دیدی حضرت موسی انگار عصاشون میزنه توی دریا، دریا باز میشه، موج مثلا میرن کنار. یه همچین چیز این وقتی که میومد تمام اون لشکر کفتاره از هم جدا میشه، اون باز میشدن، میترسیدن از این، باز میشدن میرفتن کنار. این میومد بالای سر من، شیپوره شروع میکرد نوازیدن، میومد بالا سر من با من این صحبت رو میکرد. میگفت باید به من سجده کنی، به من سجده کن، من از اینجا درت میارم. هی منم جواب نمیدادم. من نمیدونم چرا توی دلم نبود. میگفتم چرا باید سجده کنم به این؟ من هیچ چیز مثبتی از این نمیبینم. دلیلش چیه که داره میاد میگه سجده کن، تو رو از این وضع نجات میدم؟ نگاه کن به اون دوردست، نگاه کن به اون جایی که خورشید داره غروب میکنه، نگاه کن. من برگشتم نگاه کردم دیدم که یه جای سرسبز، یه جایی که اصلا یه سرسبزی عجیب غریب، درختای خیلی مثلا زیبا، میوه ازشون آویزون بود، انگور آویزون بود، سیب آویزون بود. یعنی مثلا شاید مثلا 2000 کیلومتر با من فاصله داشت، ولی خب من میدیدم. یعنی از اینجا 2000 کیلومتر جلوتر هم میدیدم. گفت تو سجده کن من میبرمت اونجا. من تو دلم نمیخواستم، تو دلم نبود که این کار رو بکنم. نمیدونم چرا هی همش با خودم کلنجار میرفتم، تیکه تیکه میشدن، همه جور بلای سرم میومد، ولی من نمیخواستم به سجده کنم. دلیلش رو نمیدونم چرا. همش میگفتم چرا باید این حاله به این تاریکی و من بهش چرا میخواد؟ خدا به من نگفته بنده من سجده کنم، من چرا باید به این سجده کنم؟ میدونستم و یعنی ببین چجوری بگم،
ما میدونیم این راه غلطه خب، ولی داریم این راه غلطه رو میریم، دست خودمون نیست. منم تو این حال بودم، میدونستم این اشتباه، ولی میخواستم این کارو بکنم، باز یه چیزی جلو منو میگرفت. من خب قبلا مدعی بودم، مدعی کرده بودم، تو هیئت بودم، تو دسته ها خونده بودم. بعد از یه اعتقاد و عقاید من به مرور زمان خود تغییر کرد و یه یه بار مشروب خوردم. بعد اینکه مشروب خوردم با خودم عهد کردم دیگه مدعی نکنم. گفتم این حنجره دیگه نجس شده، دیگه اسم آقا عبدالله نباید بیاره، دیگه تو جزو دستگاه آقا عبدالله نیستی. اصلا اشتباه بود این کارم، باعث شد من دیگه سمت مثلا مدعی کردن نرم. تو اونجا با خودم فکر کردم، گفتم که خب من نیمه شبان به دنیا اومدم، همیشه تو خلوت من مثلا با امام زمان میام صحبت میکنم، بعضی وقتا درد و دل میکنم، بذار داد بزنم، کمک بخوام، ببینم کسی کمکم میکنه. داد زدم یا آقا عبدالله، یا امام زمان، یا آقا مهدی، منم همون که روزی که تو به دنیا اومدی به دنیا آمدم، من همونیم که اسمت هست، اسم منو گذاشتن رو تو، من همونم، من همونیم که زور میزدم چون اسم تو رو اسم منه، اسم تو دارم روی منه، مثلا اسم تو دارم حمل کنم، گناه نکنم، جلو خودم میگفتم به حرمت اسم تو کاری نکنم، جلو خودم خیلی جاها گرفتم، درست حالا گناه کردم، ولی خب خیلی جاها مثلا من سعی کردم که حرمت اسم تو نگه داشتم، سعی کردم که این اسمی که رو منه باعث نشه مثلا برم یه گناهی بکنم اسم تو بد بشه، بگن همه مسیحا فلانه. بهم کمک کن، من اینجا گیرم. هیچی نمیشنیدم. هر بار که داد میزدم، فریاد میزدم، حاله تاریکی اون آدمی که میامد به من گفت سجده کن بیشتر میشد. هر باری که اسم یه همه رو میخوردم داد میزدم، حاله این قوی تر میشد، قدرتش بیشتر میشد، بیشتر به من تسلط پیدا میکرد. یه اینطوریش تا نزدیک چند سال این زمان همینطوری گذشت، همینطوری من ظاهر شدم، تیکه تیکه شدم، اون اتفاقا برام افتاد، دوباره آخر روز صدا شکوره اومد، زنده شدم دوباره. این هوی حلقه زمانی شروع کرد همینطوری تکرار شدن، تکرار تکرار تکرار، که من روزم، ماهم، سالم و از دست داده بودم تا مثلا چند سال این اتفاقا داشت میرفت جلو، تا به یه جای رسید که من کم آوردم، گفتم سجده میکنم. اومدم سجده کنم، گفتم بذار برای آخرین بارم که شده صدا کنم. داد زدم یا ابوالفضل، یا امام زمان، کمکم کنید. من میدونم این تاریکی که میخوام بهش سجده کنم شیطانه. من میدونم که من اگه به این سجده کنم هیچی اونور نیست، چیزی اونور نیست که به من، نه اون سرسبزی و اینا همش دروغ سرابه. اون چیزی که این میخواد من ببینم، این میخواد من بهش سجده کنم، چجوری بگم، اون عقده که از انسان داره رو برطرف بکنه. من نمیخوام بهش سجده کنم. تو این حس و حال که بودم، یه صدای خیلی ریزی هی تو ذهنم میومد، گفت خدا، هی میگفت خدا، همش صدا میومد خدا. چرا همش صدا میاد یکی داره میگه خدا، که با خودم فکر کردم، گفتم خب حتما دلیل داره. یعنی وقتی تو میتونی تو خدا جلوته، میتونی به خدا بگی،
جلوش دست بلند کنی دعا کنی از این وضعیت نجاتت بده، چرا داری متوسل میشی به کسای دیگه؟ گفتم خب اونها مگه خلق نکرده، مگه ائمه نیستن یا فلان نیستن، مگه راهنمای ما نیستن، مگه امام ما نیستن؟ گواره همشون هستن، همشون هم جزو بالاترین چجوری شخصیت های عالمن. ولی الان تو خدا رو داری، چرا اول نمیگی خدایا کمکم کن بعد بیای متوسل بشی به آقا؟ از خدا بخوا بعد بیا از بندش بخوا. تو اول دستتو بگیر بالا خدایا کمکم کن آقا، اول خدا دوم خودت به من کمک کن من از این وضعیت نجات پیدا کنم. این اتفاقی که افتاد یهو دیدم تمام اون لشکره، تمام اون سیاهی از بین رفت. یعنی هنوز از خدا نخواسته بودم و یعنی تا این صحبت پیش اومد، این حرفه که پیش اومد و گفت آره خدا هست، چرا تو داری میری از راه تو داری اشتباه میشی، چرا از خودش کمک نمیگیری؟ این صدا که اومد همه چی از بین رفت. اونا رفتن، همشون از بین رفتن، اون حاله تاریکی از بین رفت. ولی همشون از بین رفتن یعنی تا این صدا اومد، تا این حرفا اومد و این صحبته اومد و این صدای قشنگی که توی ذهنم میومد، توی تلپاتی که داشتم میکردم اومد، همش از ببخشید از بین همشون از بین رفت. یه جورایی با خودم گفتم کجای اشتباه کردی، چند ساله دارن اینا میکشنه، این همه زجر کشیدی، چرا یه بار اسم خدا رو، چرا نگفتی خدایا کمکم کن؟ چرا هر بار میخواستی تو ذهن خودت آخر روز میگفتی این اومد من بهش سجده کنم، بعد میومدی سجده کنی بعد میگفتی ولش کن؟ این ولش کنه، این که سجده نمیکردی، این قدرتی میومد تو بدنت که آخر روز به خودت میگفتی این میومد جلو وسوست میکرد بهش سجده کنی، تا میومدی سجده کنی یه قدرتی میومد تو وجودت که میگفتی نه نه رو میآوردی. همون نه نه قدرت خدا بوده، همونی بوده که خواست خدا بوده، خدا اونو تو دلت میذاشته که تو اون نه رو به اون بگی بهش سجده نکنی. اگه اون نبود تو همون روز اول به این سجده کرده بودی. اونا که از بین رفتن بدنم تیکه تیکه بود، پاره پاره بود. افتاده بودم رو شن، افتاده بودم تو اون بیابونه، همینطوری آفتاب که بهم داشت میخورد داشتم میسوختم، گفتم خدا توبه، اشتباه کردم. تا اینو گفتم یه صدای زنگوله شنیدم، یه انگار که یه کاروانی از اونجا داره رد میشه، یکی مثلا یه دسته شترن، شتر اولیه گردنش زنگوله است، شتر آخری هم گردنش زنگوله است، رو تمام این شترها وسیله و باره ولی کسی روش نشسته. اینا دارن اومدن شروع کردن بغل جسم من رد شدن. اینا که داشتن بغل جسم من رد می شدن، نور خورشید داشت تو صورتم میتابید، مثلا روبروی خودم رو میدیدم و یعنی مثلا یه جسمی هم رد میشد، یه حالت این جسمه رو تاریک میدیدم، سیاه میدیدم. این شترها که داشتن رد میشدن و صدای زنگولشون داشت میومد، من این دستمو میآوردم بالا، نمیتونستم داد بزنم، این گلو و دهن همه زخم بود، بدنم تمام گوشتاش کنده شده بود، مثلا این حتی صورتم، این لپم، این دماغم، گوشم، دهنم، همش جای گاز بود، جای گاز اونا بود که گوشتمو کنده بودن. تمام زورمو مثلا زدم دستمو، فقط تونستم بیارم بالا. تا دستمو آوردم بالا دیدم که یه آقای اومد و چون که خورشید پشت سرش بود و به من تابیده بود، من همه چی مثلا دیدی خورشید رو نگاه میکنی بعد یکی دو ساعت همه چی سیاه میبینی، نور رو مثلا یه جسمی رو میبینی سیاه میبینی. اومد بالای سر من وایستاد، گفت چی شده؟ گفتم میخواستم صحبت کنم نمیتونستم،
باز با دهن جسمی نمیتونستم صحبت کنم. ادامه کردم، دیدم نمیتونم صحبت کنم، دهنمو بستم. چجوری به این بگم تو ذهنم، چجوری به این بگم که من کمک لازم دارم، به من آب بده. همون که توی ذهنم داشتم فکر میکردم چجوری به این با مثلا زبون اشاره بگم، یا توی ذهنم یه صدا اومد گفت چرا خب توی چرا میخوای با دهنت صحبت کنی؟ من صدا تو میشنوم، من دارم میشنوم، چی میخوای؟ گفتم چجوری توی ذهن من داری صدای منو میشنوی؟ میتونی مثلا مغز منو بخونی؟ گفت آره من میتونم مغز رو بخونم، چی میخوای پسرم؟ گفتم تشنمه، خستم، تیکه تیکه شدم، من خلاص کن یا کمکم کن، یکی از این دوتا، یا بکشتم یا کمکم کن. اومد بالا سر من، یه مشکی داشت، بعد این مشکه یه عکس یه دست روش بود، بعد این دسته هم مچ نبود، فقط یعنی یه پنجه روی مشک بود، چیز دیگه ای نبود. بعد از لای انگشتای این پنجه خب خون میچکید پایین. مشک رو آورد سمت من، گفتم چی میخوای خون بدی من بخورم؟ گفت این آبه. گفتم تو هم میخوای مثل دیگه من اذیت کنی؟ هدفت چیه؟ تو هم اومدی منو تو این بیابونی که این همه عذاب کشیدن، تو هم میخوای بیا من عذاب بدی؟ نیتت چیه؟ اومد بالا سر من، این مشک آورد بالا، یه قلوب از این آب ریخت توی دهن من. دهن من از اون خشکی در اومد، از اون حالت تشنگی خیلی چجوری بگم، تشنگی خیلی عجیبی که داشتم، حالت تشنگی در اومدم. وقتی از تشنگی در اومدم یهو دیدم تمام جای گازا گوشتایی که از بدنم کنده شده، جسمم که داغون شده، استخون پام شکسته شده، اون پام قطع شده، همه داره شروع کردش خوب شدن. دیدم که همه جام خوب شده. یکی دو دقیقه طول کشید تا این جسمم دوباره درست بشه، دوباره احیا بشه. تا احیا شدم بلند شدم دیدم که اون آقایی که به من آب داده نیست. یه باشه یه صبح بهم بدین ممنون میشم. زخمای تنم که خوب شد، اون داد خوردم، اون زخما خوب شد، جسمم شفا گرفت. یه موضوعی خیلی ذهنم رو درگیر کرده بود. اول که اصلا اون کاروان شتره نبود، اون آقایی که اومد آب به من داد و رفت دیگه نبود، ولی این نشونه‌ای که روی اون مشک بود من با خودش مثلا با فکرش منو درگیر کرده بود. با خودم میگفتم چرا باید 5 تا انگشت، یه دستی که از مچ باشه، یه پنجه روی این مشک بوده. با خودم که فکر کردم یه صدا تو ذهنم اومد، گفت این ساقی لب تشنگانه. تا اینو گفت یه شوک خیلی بدی بدنم رو گرفت. گفتم یا اول بس من چیکار کردم که تو اومدی کمکم؟ یه اصلا منقلب شدم، حالا خیلی به هم ریخت. یا تا این حرف رو زدم توی ذهنم اومد که من توی سن 16 تا 18 سالگی مثلا آش را که میشد همیشه یه سربند یا اول پس میبستم زور آش رو، میومدم آب دستم رو میومدم و اونه که زنجیر میزدن آب میدادم. تایمش هم خیلی کوتاه بود و 2 سال بود. گفتم که ساقی بودم، خود صاحب ساقی اومد کمکم کرد. گفتم یا اول فصل. بعد این قضیه‌ای که گذشت، این فکر کردنم راجع به حضرت ابوالفضل که فکر کردم یا متوجه شدم اون کسی که اومده به من آب داده حضرت ابوالفضل بود. اصلا حس حالم، فکر کردنم، اون اعتقادایی که قدیم داشتم یهو دوباره شروع کرد برگشتن. یعنی اون چجوری بهتون بگم، اون
خواستن قلبیه که نسبت به اه، امامون داشتم، نسبت به ابوالفضل داشتم، نسبت به امام حسین داشتم، همه‌شو شروع کردم برگشتم. چرا به خودم گفتم ببین من اون موقع اومدم داشتم تو اون دسته آب میدادم، خب هدفم فقط مثلا چیز نبود. هدف من، نیت من، خب چجور بگم، عزاداریه نبود. نیت من آب دادنه نبود که به این زنجیر زنا داشتم آب میدادم. نیت من یه چیز دیگه بود. نیت من این بود که دیده بشم. ولی ببین چقدر آقام ابوالفضل بخشنده است، فقط به خاطر اینکه من اونجا بودم، به عزاداراش آب دادم، اومد سراغ من، به من کمک کرد. اون نیت منو در نظر نگرفت. اون هدفی که من داشتم تو ذهنم اونجا، آقا باید این فلانی منو ببینه که من اومدم دارم آب میدم، فلانی ببینه من دارم این کارو میکنم، فلان مثلا مدای هیئت ببینه من دارم این کارو میکنم، فلان آخونده ببینه که من ساقی شدم گل مریدم سرم دارم آب میدم. نیتم یه چیز دیگه بود. اون آقا اونا رو نگاه نکرد. اون آقا اینا نگاه کرد، دید که من عزاداراشو سیراب کردم تو اون گرما، تو اون مثلا زمان. اومدم به اینا اون آبی که دادم از تشنگی درش آوردم، اونو نگاه کرد، گناه منو نگاه نکرد. بعد اینا این که مثلا دارم میگم، این جلو ذهنم میومد، یعنی این نیتی که این آقا اول این کار کرده تو ذهنم میومد، یعنی دست خودم نبود. یعنی اینطوری نبود که من فکر کنم که آره من اون کارو کردم اینطوری شده این اومد و نه. یه جورایی به من داشت تلقین میشد، یه جورایی که انگار میخواستم من بدونم که آقا اون گناه تو رو دیده، ولی یه چیز دیگر رو دیده. نیمه خالیه رو دیده، نیمه پره رو هم دیده، ترجیح داده نیمه خالیه رو ببینه. ترجیح داده اون کاری که در حق مردم کردی رو ببینه. اومده بهت کمک کرده و خیلی منو منقلب کردی، خیلی فکرم رو تغییر داد نسبت به این موضوع. وقتی حالم بهتر شد و تشنگی از بین رفت، یهو چیزم که وارد یه اتاق شدم. یه اتاقی بود که 4 طرف سفید بود، سفید بود. بعد یه میز اونجا بود، یه میز اونجا بود با یه صندلی. بعد یه رو اون میزه یه دونه پوشه بود، توش برگه های خالی سفید بود، یعنی توشون هیچی ننوشته بودن. من رفتم نشستم رو صندلیه. تا نشستم رو صندلیه حس کردم که یه صفحه جلوم باز شد از بعد به تولده. تا اون لحظه‌ای که اونجا نشستم خاطراتم اومد جلوی چشم، تک تکشون، از عالم زر تا الان، تا کارهای مختلفی که کرده بودم. پیش فلان کار رفته بودم، نمیدونم پیش دهانویس رفته بودم، نمیدونم فلان جا عزاداری کردم، فلان کارو کردم، فلان دروغو گفتم، فلان خوبیو کردم. ریز به ریز، واو به واو شروع کرد. عین یه سریال، یه سریال مثلا خارجی که واو به واو مثلا 50 قسمت میذاره که یه شخصیت کامل به تو مشخص کنه، تو بفهمی این شخصیت چجوری. یه همچین چیزی، یه از اول بعد به تولدم که وارد این دنیا شدم، پامو گذاشتم تو این دنیا، مزه شیر مادر که توی دهنم حس کردم. مادرم به من شیر داد، تا اون کسی که توی گوشم اذان گفت و منو مسلمون کرد. من تا به اینجا رسیدم و این اتفاق افتاد و سکته کردم و وارد این دنیا شدم و ریز به روز واو به واو به من نشون داد گناهایی که من نکرده بود، گناهایی که کرده بودم و فراموش کرده بودم، یا گناهایی کرده بودم و که فکر میکردم گناه نیست، یا خوبیایی که کرده بودم و فکر میکردم خوبی نیست. واو به واو، مو به مو جلو من شروع شد این یه سریال پخش شدن. با خودم گفتم چرا باید این پخش بشه؟ گفتم من هنوز زنده‌ام، چرا هنوز اون تنابه به من وصله؟ هدف شاید یه چیز دیگه است. یه چیزی اینجا مشکل داره، یه چیزی جور در نمیاد. خب از این ور چندین سال عذاب کشیدم، جسمم تیکه تیکه شد،
فلان شد، این همه درد کشیدم. هر باری که دم غروب میشد دوباره صدای اون زنگنه میشنیدم، این جسم دوباره شکل میگرفت، گریه میکردم، عذاب میکشیدم. ما تک تک ثانیه هاش، تک تک صدم ثانیه هاش رو یادم بود. گفتم که چرا آخه، یعنی چه دلیلی داشت من اون همه درد بکشم و زجر بکشم، بعد حالا بیام اینجا اینا رو ببینم؟ اگه من مردم پس چرا تنابه وصله؟ ببین یه اکثری کسایی که فوت میکنن تا مثلا تجربه بعد مرگ داشتن، شاید مثلا تا وسطای راه نفهمن که مردن. اکثرشون که صحبت میکنن مثلا میگن که آره این اتفاق اون اتفاق افتاد، آقا اینطوری شده، اومدن به من گفتن فلان، من فهمیدم مردم. ولی من از همون ثانیه اول میدونستم که این من مردم، چون خب تجربه داشتم و مراقبه زیاد کرده بودم و اینا. ولی باز چون تناوره میدیدم و توی تجربیاتم دو دل بودم، گفتم نه من نمردم، به جسمم وصلم. این یه چیزی که منو هنوز امیدوار نگه داشته بود به اون دنیا، به اون همه درد کشیدم، هنوز ته دلم یه امیدی بود. میدونستم حتما یه برگشتی تو کاره که هنوز ارتباطم با جسمم قطع نشده. ببین انسان ها از چندین هزار سال پیش تا الان همیشه یه خدا برای خودشون از هر چیزی خلق میکردن، پرستشش میکردن. چرا؟ تو تاریک ترین لحظه های زندگیشون، تو سخت ترین لحظه های زندگیشون که از همه چی ناامید میشن، بهش فکر کنن، بهش امیدوار بشن. ولی خب چون از لحاظ مثلا عقلی یا از لحاظ فکری آروم آروم ما سیر تکامل رو داشتیم و اومدیم بالا، نتونسته بودن تجزیه تحلیل بکنن خداوند چیه. می اومدن اون خداوند رو توی جسم چی خلق میکردن؟ تو جسم بود، تو جسم آتیش، تو جسم خورشید، توی مثلا آسمون. اینو برای خودشون یه امید میکردن تو اون ناامیدیاشون. یعنی انسان ما اینطوری توی تاریک ترین لحظه زندگیش که تصمیم میگیره میخواد خودکشی بکنه، یهو یه نوری میبینه، یهو تو جسمش یه قدرتی حس میکنه، میفهم، یهو یه چیزی توی دلش میگه نه هنوزم خدا میخواد تو باشی. اون خدای اون امیده است، این خدای تو تاریک ترین لحظه های زندگیمون به هم اومده به ما کمک کرده. این همون امیدیه که من داشتم تو اونجا. میگفتن خدای هنوز هست. ببین یه بار یه بنده خدایی داشت صحبت میکرد توی یه اه، مجلسی، میگفتش که یه نفری بردن بندازنش جهنم، بردنش بندازنش تو جهنم. این فرشته ها اینو کشون کشون دستشو گرفتن داشتن میبردن بندازنش جهنم. هر این توی مسیر که این فرشته داشتن این جسمو این بابا رو میگرفته بودن داشتن میکشیدن میبردن، هی برمیگشته پشتش رو نگاه میکرده. خدا به این دوتا فرشته میگه اینو برش گردونی. این هنوزم که هنوزه به من امید داره. تا ببین الان داریم میبری بندازینش تو جهنم، هنوزم داره چی برمیگرده پشتش رو نگاه میکنه ببینه که من میبخشمش یا نه. هنوز به من امید داره، اینو برش گردونی. من میخوام بندم اینطوری باشه، بندم همیشه به من امیدوار باشه، بندم همیشه منو توی بدترین موقعیات زندگیش به یاد بیاره و از من کمک بخواد. خدای ما اینطوری هم رحمان هم رحیمه. رحمان و رحیم بودن رو باید برین راجبش تحقیق کنید. رحمان و رحیم بودن یعنی چی؟ باز حالا خیلی داریم وارد حاشیه میشیم، بگذاریم. تو اون اتاق که بودم من گناهامو که دیدم و مثلا این فیلمی که پخش شد، بعد از این فیلم یه آقایی اومد پیش من. یه آقایی اومدش که من هر کاری میکردم صورتشو ببینم نمیتونستم ببینم. صورت داشت، چشم داشت، دماغ داشت، دهن داشت، ولی نمیتونستم. اومد به من گفت ما یه هدفی داریم که تو رو آوردیم اینجا. گفتم خب چرا؟ هدف چیه؟ من باید چی کار بکنم؟ گفت تو یه مأموریتی باید انجام بدی. گفتم خب چه مأموریتی دارم؟ گفتش صبر کن، قبل اینکه مأموریت تو بهت بگیم باید یه سری کارا رو انجام بدیم. گفتم خب ببین چه کاری باید انجام بدم؟ گفت اون کارا رو ما باید انجام بدیم، باید ببریمت بهت یه چیزایی رو نشون بدیم. گفتم چی رو نشون بدی؟
گفتش من میخوام دنیای بعد از مرگ با دنیاهای مختلف رو تو حس کنی، درک کنی. چون از اول دنبال این چیزا بودی، دنبال این بودی حقیقت رو بفهمی، ما میخوایم یه حقیقت هایی رو برای تو اثبات کنیم، تو یه سری چیزا رو متوجه بشی. گفتم خب باشه، ولی یه چیزی، من مردم، یعنی دوباره برگشتت گفت تو آره تو برگشت تو کارت هست. تا این حرفو که زد، من دست و پام اون لرزشی که تو تنم بودم به این رفت. یه نفسی کشیدم گفتم خدا شکر، پس برگشت تو کاره، خدای شکر به من این موقعیت رو دادی، خدای شکر. میدونم هنوزی میتونم برگردم همه چی رو درست بکنم.